سمیه رحیمی دختر ورزشکار و عضو تیم ملی وشوی افغانستان است که 17 سال سن دارد. سمیه که از کودکی علاقه‌مند ورزش بوده است، میگوید که با وجود نبود فرهنگ ورزش دختران در جامعه، یکی از آرزوهایش این بوده است تا روزی بتواند وارد باشگاه ورزشی شود و در آنجا رشته دلخواهش را تمرین کند. سمیه پس از چندین سال تمرین در رشته رزمی وشو سرانجام در اوایل حاکمیت طالبان در افغانستان شامل تیم ملی وشو می شود، اما با گذشت زمان و اعمال محدودیت‌ها بر ورزش خانم‌ها و دختران، او مجبور می شود که از کشورش بیرون و به پاکستان پناهنده شود. سمیه که فضا را برای رشد و رسیدن به رویاهایش در کشور خودش نامساعد می‌بیند، برای رسیدن به آرزوهایش پس از رنج و درد آوارگی و بیوطنی تلاش می‌کند تا همچنان مسیر هدفهایش را دنبال کند. او که در عالم مهاجرت به درس و ورزش خود ادامه داده می‌گوید که انسان نباید تحت تاثیر شرایط منفی و ناامیدی‌ها برود. او اضافه می‌کند که در حال حاضر داشتن امید یگانه راه ممکن برای هر دختر افغان است تا به آرزوهایش برسد. سمیه با وجود محدودیت‌های عالم مهاجرت، هرچند که تغییر رشته داده و اکنون مصروف تمرینات در رشته ورزشی کاراته است، اما آرزو دارد که در آینده یک فرد مفید در جامعه و یکی از چهره‌های برجسته ورزشی در دنیا و یک پیلوت ماهر شود. Sida sida mush. Say! Watty! سن 7 سالگی ما رفتیم مکتب تا از صنف اول تا صنف چهارم در پهلوی خانه ما یک مکتب بود به نام لیسه عالی رهنورد نور، تا اونجا بودیم. بعد از اینکه ما به درجه آمدم، یعنی که اول شدم، بعد از او سپارچه کردم رفتم مکتب لیسه عالی کوشان که خیلی خیلی دوستش دارم و تا حال را بسیار پشتش آوردم که میشه که یک بار ما فقط برم به دیدن مکتبم. فقط روزی که من از مکتب خود سپارچه میکردم میگفتم کاش نمیشد، کاش که دوباره میتونستیم که بیایم مکتب، دوباره بیایم که دوستای خود او روزای صمیمانه دوباره بر بگرده با استادای خود، او روزایی که در کوچه و خیابانا و مردما را که آزار بتیم با لباسای مکتب، استادا را که آزار بتیم. ما بالخصوص در استاد که آزار میدادیم خیلی خیلی دیگه استادا دست به گوش بود از است شوخی ما. همچنان از شوخی شوخ بودیم ولی از درس خود درس میخواندیم. ما از سن 12-13 سالگی شروع کردم به ورزش کردن. اولش یک کلب می رفتم که کلب حمزه سیدالشهدا بود. اونجا خیلی دخترای زیادی بود. ما همینطور این آدرس کلب بسیار به سختی پیدا کردم و ای که بسیارم تا کلب نامی شنیده بودم. اینقدر ما در کلب علاقه داشتم میگفت از وقتی که خورد بودم از پیش هر کلبی که تر میشدم، از پیش هر ورزشگاهی که تر میشدم میگفتم که کاش روز شب ما زودتر برم وارد کلب شدم، برم تمرین کنم، برم ترینینگ کنم که از اینا و همرزمی باشم کلگی ما. و این شد که ما خودم تا جایی شد که مادر مرا برد کلب حمزه سیدالشهدا ثبت نام کرد و ورزش شروع کردم با دوستای ما. و رشته اول را که من شروع کردم فری فایت، پارت فایت یعنی آرنیست بود MMA که ما بین از او هر رشته کار میشد که مسابقه ما که رشته وشو بود، به خاطر که رشته فری فایت خیلی کم بودک.
در بخش دخترها. با مخاطر ما مسابقه های ما همیشه با دخترای وشوکار بودن. ما فکر میکنم وقتا که خورد بودم من خیلی قوی تر بودم از حالی که یعنی فکر که خوردم بودم در حالی که مکتب بود، روزه بود، همیشه خیلی فعالیتم خیلی زیاد بودن دیگه. ای که همچنان هم مکتب میرفتیم، اینقدر شوق کلاب رفتن زیاد بود که ما بعضی وقتا میگفتم که مکتبم خیلی سر جایش باشه ولی کلاب ما باید 100% برم. شوقم خیلی خیلی زیاد بود و ای که اولا که میرفتم مقدر کس علاقمندی نشان نمیداد که تو کلاب بوری مثلا خوبه یا نیست، چه رقم است یا نیست. امید تو در مدت زمان تمام چی خیلی خوب میگذشت، خیلی خوب تر میشد تا ای که ما مکتب ادامه میدادیم، مکتب میرفتیم، ورزش خود ادامه میدادیم تا ای که شد که حکومت سقوط کرد، طالبان آمد و در تمام مردم معلوم است تمام چی فکر کنم تمام از افکار گرفته تا زندگی و تمام فعالیت ها به هم ریخت، این تمام چی از این رو به این رو شد. یک سال بعد از اینکه ما خانه نشین شده بودیم دیگه، خانه میشستیم و هیچ فعالیتی نداشتیم. بعد از اون ما یک کلاب پیدا کردیم که استادش یعنی آموزگارش زن بود و ما را تمرین میداد و یک مسابقه دمو دوران طالبان ما داشتیم، یک مسابقه دخترانه که خود طالبان زیادترایش در پیش رو شیشته بودن، خودشان منجر را اداره میکرد و این مسابقه از طرف سازمان COA زون غرب گرفته شده بود و دخترای زیاده در این مسابقه شرکت کرده بودن و خیلی بردن، خیلی هم به حریفشان واگذار کردن مسابقه خود را و همه شد که ما کم کم خوبتر شدیم دیگه. یعنی از زمانی که طالبان آمد از او حالت ما خود کشیدیم، اگر نمی کشیدیم دیگه چاره ای نداشتیم، باید خود ما دست به کار میشدیم. و دمو زمان طالبا بود که ما عضویت تیم ملی وشوی افغانستان گرفتیم که عضویت تیم ملی المپیک گفته میشه. دمو زمان طالبا گرفتیم و همین شد که خوبتر شد و کلاب ما هم عضویت ما از طرف کلاب حیدری است که استاد ما تا حال را ادامه میتن می ورزش، اگرچند که طالبا اجازه نمیته ولی بازم شوق علاقه دخترها خیلی زیاد هستن. تا جایی که یادم میایم تو یک روز ما برنامه بود به نام ارتقای کمربند سرخ گرفتیم از وشو و کلا خوب تر میشد، خیلی خوب تر میشد تا ای که دیدیم شرایط آنطوری که ما پیش میریم با ما سازگار نیسته، با ما قسم پیش نمیره و با ما موافق نیسته و در آخر از که تمام چی پیش میرفت ولی که مکتب نبود و ما بعضی هم از محدودیت های ما خیلی زیاد بود دیگه، که یک ترس و لرزی بود از طرف طالبان و شرایط قسم شد که ما مجبور شویم که بیایم وطن ترک کنیم و بیایم در کشور دیگری مهاجر شویم و وطن خود ترک کنیم، به خاطر که شرایط قسمی نبود که اونجا زندگی دیگه ادامه پیدا کنه.
روزی که من به طرف پاکستان می آمدم، روزی که ما وطن ترک میکردم، خیلی روز سختی، خیلی روز دشوار بود. یعنی که آدم او روز باید خود بیاره، خدایش اشک در تمام بغض آدم میگیره. یعنی خیلی سخت دیر میشه. ما او روزی که در مابین موتر بودم، او قدر ما گریه کردم، یعنی یک مادر خود آدم کسه، یک مادر دیگه وطن انسان است. یعنی آدم چگونه دو مادر یک جای ترک کنه؟ یعنی چگونه چه قسم آدم مادر خود ترک کنه؟ این بسیار سخت است. هر انسانی که فکر کنه در این نتیجه میرسه که وطن ترک کردن خودش یک نوع درد است، یک نوع رنج است. تو جایی که تو خوردی خودت، تو اونجا اشتکی خودت، تو اونجا زمانایی را که تیر کردی، یعنی چگونه او ترک کنی، چگونه روزایی که تو با او کوچه هایی که خاطره ساختی، با او دوستایی که خاطره ساختی، چگونه او ترک کنی، با چه احساسی. یعنی اصلا ما هر چقدرم که بگویم خیلی بریم سخت تمام میشه. از بیان کردنش هم خیلی، یعنی از خارج از بیان کردن است احساسی که انسان وطن خود ترک کنه. علاوه بر ورزش ما در مکتب ادامه دادم. آمدم اینجا مکتب در لیسه عالی استقلال و صنف هشتم که پارسال خواندم و امسال هم که در زمستانش من صنف نهم امتحان دادم، امتحان سویک گفته میشه و امسال هم صنف دهم هستم. و اگرچه اوایل که آمده بودم مثلا عادت نداشتم، مثلا نه دوست داشتم نه آشنا داشتم دمو طرف خود دمو یک جایی که میشستم و از راه از خود رفتم اونجا میمادم دیگه. تا دوست نداشتم که مثلا زیاد کش صمیمی باشم و مثلا که ما مثل افغانستان که بوده شد که کلی مکتب تو آشنا باشی، به خاطر که محیط جدید بود، آدمای جدید بود، مردم جدید بود دیگه. تا یک آدم بره عادت کنه خیلی سخته دیگه. بازم خوبتر شد دیگه. گذشت تقریبا یک سال، 1.5 سال تر میشه که ما خوب عادت کردیم دیگه. فعلا دوستام دارم، با استادای من خوب آشنا شدیم، اونا با خوی از ما آشنای، ما با از اونا دیگه. هستیم در مکتبم فعلا بریم. ما مکتب بودیم و ما خودم بسیار دیق آورده بودم. استاد ما آمد گفته که تو بیا باید برنامه یوتیوب است شرکت کو، به خاطر از اینکه اما دقت برطرف شود، اقل سرگرم شوی. و ما آمدیم برنامه های ویدیویی برای یوتیوب ساختیم و شروع کردیم و برنامه ما تا حال خیلی خوب پیش میره که برنامه ما دارنده عزیز که مصاحبه گرفته میشه، یعنی از چهره های مختلف یا شخصیت های مختلف که دکتر، آوازخوان، هنرمند، نقاش، خطاط و تا یک معلم و یک نیازمند تا یک صدایشان شنیده شود، به خاطر که اینجا رادیو یا تلویزیون آنچنانی نیست که صدای یک نفر به خوبی شنیده شود. و ما خواستیم از یک برنامه کوچکی که میگیریم برای آنها یک صدای شویم که صدایشان بلند شود.
پولی را که ما از اینجا میگیریم یعنی معاش را که میگیریم خوبه یک دستاورد میشه برای از که حداقل تو دست در جیب خودت باشه، تو حداقل بتانی بر خود یک شخص باشه، یعنی که تو نباید از دیگه کس بخوای، تو میتونی فقط از کار را کردی فقط از حق زحمت خود بگیری و تا فعلا نخو من راضی هستم، خوب هستم. درسی که فعلا در تازه دوره لیسه رسیدم، دوره که از خودم تازه صنف دهم شدم. انشالله که میتونه ادامه پیدا کنه و برسیم به جاهای خوب، به یونیورسیتی های خوبی که ما بتونیم ادامه تحصیل خیلی اعلا داشته باشیم، نمرات خوب کسب کنیم و به جاهای خوب راه پیدا کنیم انشالله. و ورزش هم که ادامه میتیم و به خاطر که اینجا دیار مهاجرت است، یعنی که ما مهاجر هستیم، پس جایی که انسان باشه باید حداقل تو اصلیت یعنی که با زبان خود ما تذکره از او جای را داشته باشی، یعنی که تو از او جای هستی. ولی اینجا وقتی که تو از دیگه جای هستی خیلی یعنی بی ارزش هستی، یعنی هر کس در کشور خود در جای خود اما درسش اما ارزش داره. پس از ما مقصیم انشالله که کشور ما وطن ما به حالت به قبلیش برگرده و با امید پیروزی و آبادی کشور ما. و ما هم کوشش میکنیم برای از که یک روزی کشور ما آباد شوه، متحد شوه، یک صلح سراسری بیایه و ما هم بتانیم یک شخصی شویم که برای جامعه مفید باشه، برای جامعه باشه که کمکاشن برکشه. در نهایت ما از افغانستان آمدیم فقط به خاطر می آمدیم، به خاطر می هدفی که داشتیم که یعنی که ما رویاهای خدا نباید آدم ترک کنه، به دنبال امزی آرزوهای خدا آمدیم که باید در زود برسیم، ما باید برسیم و ادامه بدیم. به خاطر امزی است که قدر مشکلات و دشواری ها رو تحمل کنیم تا که برسیم به یک جایی، تا که با آرزویی را که داریم به مو برسیم، حداقل هدفی را که داریم امو نمانه آدم صبح روز بگوید که تو زحمت نکشیدی، تو چرا نکردی، حداقل آدم پیش وجدان خود نباید شرمنده باشه. و رویا و آرزوهای ما است که انشالله بخیر در آینده ها از طرف ورزشم به بهترین سازمان ها برم و ورزش خود ادامه بدم، تمرین کنم و برم مبارزه کنم و فایت های بسیار خوب داشته باشم. و همچنان از طرف درس کردوشان به خوبی وقتی که هم درس باشه ورزش باشه دو پله دیگه خیلی هم خوب پیش میره، خیلی هم مفید پیش میره و درسم انشالله که یک پیلوت بسیار خوب و موفق شوم. ما هیچ کس 300-400 اکتیو استودنت داره. بعد از که افغانستان سقوط کرد ما که است زیادتر شاگردای از اونجا اینجا ماده و بسیار قهرمانای خوبم است. من از جذبم زیاده
و میخواد که می تالنت که داره پیش ببره و اینجا که است یک پلتفرم خوبه برای ازنا که باید هم هنر خوره بلش کار کنه و نام وطن خوره روشن. بعد از اینکه ما از کابل آمدیم اینجا مهاجر شدیم. بعد ما اینجا رفتم چون که شناخته نداشتم، رفتم از مردم کسایی که میشناختم پرسیدم که آیا کدام کلاب است که ما برم مثلا ورزش خود ادامه بدم، به خاطر که من در افغانستان وشو تمرین میکردم ولی در اینجا دسترسی نداشتم مقدر که برم وشو را باز ادامه بدم و با مو خاطر ما آمدم کلاب کاراته را شروع کردم، به خاطر که یا کلاب های وشو یا دور بود یا که هم بعض مشکلات های دیگه بود که من رفتن نتونستم، به خاطر می کلاب کاراته آمدم. اینجا ماشاءالله یک صدای بسیار خوب است، صدای بسیار از اینکه بسیار خوب آموزش میتن و ما خودم اینجا در کمربند سبز رسیدیم که کمربند چهارم کاراته میشه دیگه. امی تو کم کم از به خاطر که وشو و کاراته خیلی فرق مونه، یعنی که خیلی زیاد فرق مونه، به خاطر ما اینجا کاراته را که شروع کردم از اول شروع کردم. وقتی از اول شروع کردم یعنی کمربند سفید بود که حالا اینجا رسیدیم. اینج که است تقریبا از شاگردای اسموک ده فعلا که است زونجی که آمده کم زیادتره. بس اونا که است تمرین که دوران تمرین که اوشنی توخنی بس زیاد جذبش زیادم است، کارم خوب کار نه. بس ما که است ما خود از 5 سال 3 سال شده ما درو ترینینگ دیده ریم، لیکن یک چند شاگردار که اوشنی یا که نه کم زونجی ضربه خوردن ده انو اینجی بس بلیخ درو کار نه که ما نه باید یک چیز جور شنی یک ترقی کنی امی چلنج که ما داره امی پیش ببری بس نه زیاد جذبش زیاد. وشو یک رشته بسیار رزمی و جنگی است که کاراته و قسم نیست. کاراته ما بینش کانتا هست که کاراته چند بخش داره که بخشای شوتوکانشان است، بخشای خود ازی است که چند بخش متفاوت تقسیم شده کاراته و خیلی هم رشته بسیار دلچسب است و به خاطر که من خودم از اول از وشو شروع کردم با مخاطر و قدر اولا که می آمدم در کاراته اصلا دستم نمیگشت، یعنی که تو وقتی که یک رزمی کار باشی بیایی مثلا ما در بوکس دست خود یک قسم دیگه میگیریم فرمشه ولی در اینجا یک قسم دیگه تو بخوای کانتا بزنی او از بوکس میشه، یعنی که تا که تو بری عادت کنی خیلی وقت میگیره، یعنی کم ذره سخت تمام میشه ولی که بازم عادت کردیم و رشته خوبیه ما دوست دارم.
کابل فکر کنم فضاش خیلی صمیمی‌تره. فضاش خیلی صمیمی‌تره، چی در بخش مکتب باشه، چی ورزش باشه، چی کلپایش باشه. نمیفهم خیلی یک فضای صمیمانه است، کلگی دوست است. ولی اینجا نمیره کم ذره سرد است، یعنی که هر کس در مو گوشه خود است، هر کس در طرف خود است دیگه. ما پشت رشته بسیار دق شدیم، به خاطر رشته ما بسیار دوست داشتنی بود و ای که ما بسیار ازش خیلی خاطره های دوست داشتنی داشتم، از که روزای مسابقه ما، روزای ارتقای کمربند داشتیم و اما تو همچنان روزهای دیگری که خیلی خوب گذشت. و اینجا تا حالا خو کدام مسابقه نداشتم، انشالله در آینده هایگان مسابقه را بریم و اشتراک منم. تو یک جای ناشناخته بوری خیلی پشت وطن دق میشی، ولی که باید یک چیز، یک هدفی داشته باشی. اگر ما خیلی هم پشت دقی بگردیم، پشت وطن بگردیم، خب وطن خدا میشه زنده نگه دارن، مردم میشه خودشه. ولی انسان باید مقابله کنه با مشکلات ها، با دقی ها، با دوری ها. از یک تو قدر دور استی، باید یعنی که او در یک طرف بانی و افکار خود در یک راه دیگه بری. و همین قسم است که تو باید هدفی را که داری، رویایی را که داری، او رو باید پیش ببری. اگر ما بشینیم و دست بالای دست بانیم و بشینیم بگیم ما در وطن خود نیستیم، ما پیش رفته نمیتونیم، اینجا دیگه است. ما اینمیزین چه پیش رفت مونیم، ما اینمیزین چه پیش موریم، ترقی مونیم، انشالله به جای مرسیم. خواستن توانستن است. ما هم خواستیم که توانستیم. اون روزایی بود که ما کابل بودیم، میرفتیم ترینینگ، یعنی تمرین میرفتیم. از تمرین وقتی او قدر در شوق برو آماده شو، برو کلاب ورزش کو، تمرین خود کو، خلاص کو. وقتی که از کلاب بیرون میشی یک انرژی خاصی دیگه که دیگه گفته مردم که اصل نیست، فقط ما هستیم. یموت یک حس به آدم رخ میده، یموت یک حس انسان پیدا مونه که وقتی که تو میبرایی میگه انسان یک احساس بسیار مت بلند، یعنی که با رویه های بلند که امروز من پر انرژی، یعنی که تمام روز خودم پر انرژی تر منم، تمام سال. ورزش یعنی که یک حصه بسیار مهم از زندگی است. فکر کنید در زندگی انسان 1 ساعت ورزش کردن واجب است، مثل نماز خواندن واره. همین قسم ورزش کردن ما را به ما روح داد، به ما جسم داد، به ما قدرت، مقاومت، جرأت بخشید. و یک انسان ورزشکار وقتی که تو از کلاب میبرایی، یک نوع جرأت، یک نوع دلیری دیگه به تو رخ میده. یعنی که تو داخل کلاب هستی، یک ورزشکار به خود یک غرور خاص از خود داره. خانواده های افغانی ما زیادتر ورزش رواج نیست، یعنی کسی که بره ورزش کنه و بعض خانواده یک چیز دیگه اونا در فکرشان داره، یک طرز فکر دیگه داره که دختر چی به ورزش، چرا دختر ورزش کنه، یعنی حق ندارن، یعنی فقط بچه میتونه. خب پس چرا وقتی که حق زن و مرد یک باشه، پس مو باید حق ورزش هم یک باشه. و وقتی که یک مرد بره ورزش کنه، باید یک زن هم مقسم بره درس بخونه، ورزش کنه. ورزش بله دقیقاً که ورزش بسیار یک چیزی مفید است، یک چیزی که است که واجب، در پیشتر هم میره اشاره کردم، واجب است ورزش در زندگی انسان. و ما هم از دخترای وطن ما خواهش منم که
هر جایی که هستن، چه داخل کشور چه خارج از کشور، همیشه برن ورزش خود ادامه بدن، در رویاهای خود برسن، کوشش کنن، تلاش کنن تا یک جای برسن که سربلندی کشور شوند، سربلندی خانواده و سربلندی خود شوند، شخص شوند برای خود. اولش ما هم خیلی با مشکلات ها، با خیلی گپ ها، با خیلی طرزای فکرای منفی، با گپ های منفی روبرو شدیم، ولی پیش رفتیم. هیچ چیزی که تو بخوای اولش خوب نیست. اول هر کار آدم باید میگه تا رنج نکشی گنج به دست نمیآید و تو باید رنج بکشی و رنج کسا باید بکشی و زحمت و تلاش خدا باید کنی در هر عرصه زندگی انسان. و پیام من آخر به تمام مردم افغانستان، به تمام دخترای رنج دیده ما که از تمام چی محروم هستند، محدودیت های خیلی زیاد هستند، انشالله که کشور ما از حالت بیرون شود و روز شود با امید آبادی و آزادی کشور ما که دوباره همگی بتانند به زندگی قبلیشان، به فعالیت های قبلیشان، به رویاهایی که داشتن برسن. یعنی رویاها نباید بومرنگ، رویاها نباید که از دست بره. ما میخوایم که همیشه توانمند باشن، همیشه قوی باشن. این روزها هم نیمانه، روزها هم میگذره، روزهای بدترش گذشته، این روزها هم میگذره، اما باید قوی باشه.